سلام به همراهان همیشگی عزیزم. امیدوارم که هر کجا هستید حال دلتون خوب باشه. خوش اومدید به کانال من Mary.ambaftani. عزیزان، امروز قرار ما با هم این مدل زیبا رو ببافیم. اما قبل از هر چیزی اگر عضو کانال من نیستید اسکرایب رو حتما فعال بکنید، چون من هر هفته با آموزش های جذابی در خدمتتون هستم. پس بریم که با هم این پترن زیبا رو ببافیم. خب برای بافت این پترن ما دونه هامون، یعنی از این قسمت تا این قسمت ما 12 تا دونه باید داشته باشیم. پس هر کدوم از این مدلمون از 12 تا دونه تشکیل میشه. 2 تا دونه باید اضافه تر ما دونه بگیریم و 2 تا هم برای ابتدا و انتهای حاشیه‌مون. من الان اینجا ببینید 3 تا 12 تایی برای مدلم، 2 تا دونه اضافه تر و 2 تا دونه برای حاشیه‌ام در نظر گرفتم. پس میریم که با هم ببافیمش. خب من اینجا 2 تا 12 تا در نظر گرفتم، یعنی 24 تا، 2 تا دونه هم اضافه تر 26 تا و یکی در ابتدا و یکی هم در انتها، یعنی 2 تا هم برای حاشیه در نظر گرفتم. یک رج کامل به زیر بافتم. حالا برای اجرای طرحمون من میام دونه حاشیه‌ام رو نبافته برمیدارم، 2 تا دونه به رو میبافم، 1 و 2، 6 تا دونه به زیر میبافم، 1 2 3 4 5 و 6. میام 2 تا دونه از جلو، 2 تا دونه از پشت جابجا میکنم و بعد میبافم. یعنی اول میام این دونه رو میگیرم، درش میارم بیرون، این دونه رو از اینجا میگیرم و این رو میارم جلوی کارم، میبافمش و بعدی رو میام میرسم به این 2 تا دونه، میام از پشت میگیرم، ببینید این دونه رو از پشت میگیرم، میارمش جلو و میبافم. ببینید الان مدل ما رج 1 به این صورت شد. 2 تا رو، 2 4 6 تا زیر، 2 تا جابجایی، 2 تا جابجایی. ببینید الان شد 12 تا. دوباره میرم مدل بعدی، 2 تا به رو میبافم، میام 6 تا به زیر میبافم، 1 2 3 4 5 و 6. میام از جلو این دونه رو میگیرم، میام این رو از پشت میگیرم و میبافم. حالا میام از پشت این دونه رو میگیرم، از پشت دونه دوم رو، این رو میارم سمت چپ دونم رو و حالا میبافم. این 2 تا دونم که اضافه بود باید به رو ببافم. پس از این قسمت این 2 تا رومون 2 4 6 تا جابجایی، 2 تا 2 تا میشه 12 تا. این 2 تا دونه اضافه هم بود که به رو میبافم و این هم که دونه حاشیه. رج های زوجمون تماما ما دونه ها رو میایم به رو میبافیم، یعنی چه دونه زیر و چه دونه رو همه رو به رو میبافیم به این صورت. پس در رج های زوج
تمام دونه ها به رو بافته میشه. به این صورت. من دیگه برای آموزش دونه ها رو تو رج زوج نمی بافم، چون دیگه دارم بهتون نشون میدم تمام دونه ها به رو. دونه های زیرمون هم به رو بافته میشه. برای رج 3 دونه حاشیه نبافته میام 2 تا دونه روم رو میبافم. این بار ببینید این خط کجاست. من الان باید این دوتا رو با هم بگیرم. پس چند تا میمونه برام؟ 1 2 3 4 و 5. 5 تا رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. الان باید این قسمتی که جابجا کرده بودیم حالا با این دونه جابجا کنیم. میام از جلو میگیرم این دونه رو از پشت و حالا میبافم. ببینید سری بعد باید این دوتا رو بگیریم. حالا دوتای بعدی رو از پشت میگیرم دونه رو به این حالت و میبافم. یک دونه زیر برام میمونه، این رو میبافم. ببینید الان این دوتا رومون 2 4 5 تا، این هم دوتا جا به جاییمون که 4 تا 9 تا و 2 تا 11 تا، با این یه دونه میشه 12 تا. دوباره میام دوتا دونه رومو میبافم. باز اینجا 5 تا میبافم. 2 3 4 و 5. این دونه جا به جاییم بود، پس حالا با این میگیرم. میام از جلو میگیرم دونه رو جا به جاش میکنم. 1 و 2. دوباره از پشت دونه رو میگیرم میارم جلو و میبافم. 1 و 2. این قسمت یه دونه تکی برام بود، دونه رو به زیر میبافم و حالا دو تا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه‌ام. رج پشت دوباره زوج هستش، پس به رو میبافم تا انتها. خب برای رج 5 میام دونه حاشیه‌ام رو برمیدارم، دو تا دونه رو به رو میبافم. 1 و 2. این بار ببینید این قسمت جابجاییمون باید با این دونه باشه، پس 4 تا رو میبافم. این بار 4 تا میبافم. 1 2 3 و 4. میام حالا جابجا میکنم. اولی یعنی دومی رو به جلو میارم روی میل و میبافم. این بار دوتای بعدی رو از پشت میگیرم دونه دوم رو و میبافم. این بار 4 تا برداشتم، پس اینجا برام 2 تا دونه موند. 1 و 2. اینجا 2 تا رو 4 تا که میشه 6 تا جابجا داشتیم، میشه 10 تا و این 2 تا هم میشه 12 تا. دوباره 2 تا دونه به روم رو میبافم، 4 تا دونه میبافم. 3 و 4. ببینید این قسمت میام از جلو میگیرم و حالا دونه ها رو میبافم. این دونه رو میام از پشت میگیرم و میبافم. 2 تا دونه برام موند، میبافم و حالا 2 تا دونه روم.
رج 6 همه دونه ها به رو بافته میشه. برای رج 7 2 تا دونه به روم رو میبافم. این 1 این 2. ببینید الان این قسمت جابجاییمون بود، حالا باید این 2 تا رو بگیرم، پس 3 تا برام میمونه. 1 2 و 3. 3 تا دونه به زیر میبافم. میام این قسمت رو میگیرم از جلو و میبافم. میام دوباره از پشت این دفعه میگیرم و میبافم. 3 تا دونه به زیر موند. 3 تا دونه رو میبافم. ببینید الان 2 تا با 3 تا میشه 5 تا. 2 تا جابجایی 4 تا، یعنی جابجا داشتیم، میشه 9 10 11 و 12. دوباره 2 تا دونه به رو، 3 تا دونه به زیر، به این جابجایی از جلو میگیرم و میبافم. این یکی رو از پشت میگیرم و میبافم. 3 تا دونه به زیر برام موند، میبافم. 2 تا دونه به رو، رج 8مون تمام دونه ها به رو بافته میشه. رج 9مون دونه حاشیه رو برمیدارم. 2 تا دونه به روم رو میبافم. ببینید الان باید این 2 تا رو در نظر بگیرم، پس 2 تا دونه به زیر میبافم و حالا این رو از جلو میگیرم، این رو میارم از پشت و میبافم. دوباره میام اینو از پشت میگیرم و میبافم. برام 4 تا دونه به زیر موند. 4 تا دونه رو میبافم. 1 2 3 و 4. ببینید 2 تا دونه به رو، 2 تا به زیر، جابجایی 4 تا و 4 تا هم اینجا، میشه 12 تا. دوباره 2 تا دونه به روم رو میبافم. میام 2 تا دونه میبافم از اینجا به این حالت میگیرم و جابجا میکنم. این رو پشت میگیرم و جابجا. برام 4 تا دونه موند. 4 تا دونه رو میبافم. دو تا دونه به رو و دونه حاشیه. ببینید کار به این شکل در میاد تا اینجای کار. پشت کار همه دونه ها به رو بافته میشه. خب در رج 11 من دونه حاشیه‌ام رو برمیدارم، میام 2 تا دونه به رو میبافم. 1 و 2. به این قسمت میرسم. ببینید الان این با این باید جابجا بشه، پس یه دونه برام میمونه. یه دونه رو میبافم، میام این قسمت میگیرم و جابجاییم رو انجام میدم و میبافم. میام از پشت میگیرم دونم رو و جابجا میکنم. 1 و 2.
الان برای من 2 4 5 تا موند که با این یه دونه 6 تا میشه. اینم که 4 تا و این هم 2 تا میشه 12 تا. 1 2 3 4 و 5. میام 2 تا دونه به رو میبافم، یه دونه میبافم، میام جا به جا میکنم. از پشت میگیرم و جا به جا. دوباره 2 4 5 تا برام موند و 5 تا زیرم رو میبافم. و حالا 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. رج 12 هم تمام دونه ها به رو بافته میشه. برای رج 13 دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه به رو. الان ببینید این قسمت میخواد با اینجا به جا بشه، پس ما دیگه اینجا دونه زیری نداریم چون همینجا باید جا به جا کنیم. میام این رو از اینجا میگیرم و میبافم. این رو میام از پشت میگیرم دونه دوم رو و میبافم. اینجا برام 6 تا دونه به زیر موند، میبافمش. دو تا دونه به رو میبافم. همینجا جابجایی رو انجام میدم. میام پشت دونه رو میگیرم و میبافم. حالا 6 تا دونه به زیر رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا دونه به رو. 1 و 2. این هم که دونه حاشیه هست. ببینید کار به این شکل. رج 14 هم که تمام دونه ها رو به رو می بافم. خب دوستان عزیزم، این هم از آموزش این هفته‌مون. امیدوارم که دوستش داشته باشید و قبل از ترک کانال لایک فراموش نشه. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.